در مسیر اربعین هر سال تعداد زیادی گوشواره بین بچه‌ها پخش می‌کنید. چرا؟ اینو البته من انجام ندادم، من خودم یه دوستامون انجام دادم و من باشون شریک شدم. اینه که از ما پذیرایی می‌کردن، این بچه‌ها رفتن فکر کنم یه 2-3 هزار بسته گوشواره و دستبند و مثلا برای پسر بچه‌ها ماشین و اینو من خودم چند تاشو دادم. من می‌دیدم که چقدر این بچه‌ها ذوق می‌کردن. آخه حالا چیزی هم نیست، یه گوشواره مثلا پلاستیکم که بشینید اینو نگاه می‌کرد تو دستش، میرفت به پدرش و مادرش نشون میداد. چرا گوشواره؟ یا رقیه یا رقیه یا رقیه. آخه تو این مسیر خیلی از گوشواره‌های دخترای امام حسین